ناگفته‌های تاریخ ایران. با سلام خدمت همه بینندگان عزیز، با گفتار 17 از ناگفته‌های تاریخ در خدمت شما هستیم. امروز 30 آبان 1404 یا نوامبر 21 سال 2025 هست. این جلسه به تپه عبدالحسین اختصاص داره و مطابق برنامه‌های پیشین ابتدا با معرفی باستانشناسان و محققینی که در مورد این تپه باستانی تحقیق کردن میپردازیم و بعد مطالب اصلی رو از آقای دکتر قدیری خواهیم شنید. در این جلسه با محققینی با نام‌های جودیت پولر، آنا هیستینگز، ریچارد هابرد و جورج ویلکاکس آشنا خواهیم شد. خب من ابتدا با خانم پولر شروع میکنم. از قرار معلوم ایشون متولد 1946 در استانبول هستند، در خانواده بریتانیایی به دنیا آمدن و چیزی که ما از ایشون میدونیم اینه که ایشون دکترای خودشون رو در رشته باستانشناسی در سال 1975 از دانشگاه لندن دریافت کردن. عنوان رساله دکتراشون دوره نوسنگی زاگرس ایران بود. ایشون مدیر کاوش‌های دقیق و علمی در تپه عبدالحسین در سال 1978 بودن که در مدت یک فصل خاتمه پیدا کرد و نتایج مهمی در بر داشت و مقاله مهمی با عنوان زراعت یا کشت اولیه در زاگرس در نسخه 15 ژورنال ایران که به همت مؤسسه ایران شناسی بریتانیا منتشر میشه در سال 1977 چاپ کردن و این مقاله بسیار مورد ارجاع بوده در مورد آغاز کشاورزی و زراعت در فلات ایران. رساله دکتراشون هم در مورد تغییر از شکارگری به کشاورزی در زاگرس میانی مورد ارجاع محققین بسیاری بوده. نکته جالب دیگه در مورد خانم پولار اینه که در سال 1973 به همراه تیم باستانشناسی دانشگاه هاروارد به پویش یا به اصطلاح سروی در عمان پرداختن و مقالاتی هم در مورد نقاط نوسنگی عمان منتشر کردن. بله، این بود اطلاعات مختصری در مورد خانم جودیت پولر. دستاوردهای ایشون در مورد تپه عبدالحسین رو آقای دکتر قدیری در حین مطالب اصلی به سمع و نظر شما خواهند رسوند. خب با سلام، راجع به خانم ان هستینگز میخوایم صحبت بکنیم. اطلاعات راجع به ایشون توی اینترنت بسیار بسیار محدود هستش. حتی ما نتونستیم یه عکسی از ایشون پیدا بکنیم که توی منابع اینترنتی آزاد باشه. میدونیم که در همکار باستانشناسی بودند با باستانشناس اصلی که پروژه رو لید میکردن. در سال 1978 یک سال در ایران کار کردن. بعد توی گزارشی هم که راجع به کاوشگری ها و اکسکیویشن های 1978 چاپ شده اسمشون به عنوان همکار و کانتریبیوتر بوده. باز اطلاعات دقیقی رو پیدا نکردیم که محل تولدشون، تحصیلاتشون اینا چی بوده. اینا همون همکار پروژه بودن، ولی به نظر میسه که وابسته به گروه پژوهشی دانشگاه بریتانیایی بودن که بیشتر پژوهشگر کمکی، البته اسیستنت توی پروژه بودن در تحلیل داده‌ها و نگارش ها. فعالیت در تپه عبدالحسین به همین دلیل هم نقش اصلی ایشون زیاد مشخص نیستش. میدونیم که با جودیت پولار کار کرده در سال 1978 و تمرکز اون دوره کاریشون بر لایه‌های نوسنگی اولیه و شواهد اهلی‌سازی گیاهان و حیوانات بوده و به صورت کلی اهمیت و میراث علمی که اون دوره همکاری با خانم جودیت پولار داشتن و کار خانم جودیت پولار این بوده که خب به تپه عبدالحسین که از معدود سایت های دوره نوسنگی که
لایه نگاری و تاریخ گذاری شده، اطلاعات خیلی خوبی رو به ما میده که چجوری حیوانات و گیاهان اهلی شدن. مستندسازی هایی شده که ایشون در اون پروژه مستندسازی نقش بازی کردن و در واقع کاراشون سنگ بنایی شده برای کارهای ماتیوس و نیشیاکی و اهمیتشون در این زمینه هستش. خب وقت بخیر. خیلی ممنون هومن جان. منم میخوام در مورد آقای ریچارد هاوارد صحبت بکنم. در مورد ایشون هم اطلاعات شخصی خیلی کمی موجود هست در مورد تاریخ تولدشون، وفاتشون یا تحصیلات دانشگاهیشون. چیزی که در مورد ایشون میدونیم اینه که ایشون هم با جودیت پولار توی کاوش‌های تپه ادولسنس توی دهه 70 همکاری داشتن. متخصص زمینه بومشناسی، باستانشناسی و گیاهشناسی باستانی بودن. اینا از مقالاتی که جودیت پولار در واقع منتشر کرده و اسم ایشون روش هست میدونیم. و نقش اصلیشون هم تحلیل بقایای گیاهی از این محوطه نوسنگی در غرب ایران بوده. توی کتاب گزارش کاوش‌ها بخش ویژه‌ای رو به بررسی بقایای گیاهی اختصاص داد، شناسایی دونه‌ها، بقایای کشاورزی اولیه و شواهد گذار به کشاورزی در منطقه زاگرس مرکزی. تحلیلاشون نشون دهنده استفاده از غلات وحشی و اهلی شده مانند گندم و جو در جوامع اولیه و ساکن نشین بوده. آقای دکتر کالجی در مورد شناورسازی توی اون زمان توضیح دادن. ایشون هم در واقع روش مدرن حالا برای زمان خود شناورسازی رو توی این پروژه استفاده کردن برای بررسی بقایای گیاهی که از لایه‌های خاک پیدا کردن. و کار اصلیشون هم اون چیزی که ما میدونیم به همراه جودیت پولار بوده و روی تپه عبدالحسین توی یونان و توی ترکیه هم توی چند تا سایت اسمشون اومده، منتها ما جزئیات زیادی ازشون نمیدونیم. خیلی ممنونم از توجهتون. با سلام و درود خدمت همه مخاطبین گرامی. تو این برنامه میخوام مختصری راجع به بیوگرافی آقای جورج ویلکاکس خدمتتون توضیحاتی بدم. عرضم به خدمتتون آقای جورج ویلکاکس متولد 1949 باستان گیاهشناسی است که در زمینه منشأ کشاورزی در خاور نزدیک تخصص دارد. او از سال 1989 به عنوان پژوهشگر در مرکز ملی پژوهش‌های علمی فرانسه مشغول به کار بوده است. ویلکاکس دارای تابعیت دوگانه فرانسوی و بریتانیایی است. او در اوایل دهه 1970 میلادی در مؤسسه باستانشناسی لندن نزد استاد فقید پروفسور دیمبلی رشته باستانشناسی زیست محیطی را آموخت و پس از آن به عنوان باستانشناس زیست محیطی در موزه لندن استخدام شد. ایشان در سال 1977 ازدواج کرد و از شغل خود استعفا داد تا علاقه‌اش را به باستان گیاهشناسی خاور نزدیک دنبال کند. علاقه‌ای که از دوران کارشناسی و در همکاری با گوردون هیلمن در ترکیه در او پدید آمده بود. در طی چند سال بعد او در کشورهای ایران، ترکیه، افغانستان، اردن، عمان، کویت، تاجیکستان، هند و سوریه فعالیت میدانی داشت و شروع به گردآوری مجموعه‌ای از نمونه‌های باستان گیاهی سوخته و نیز مجموعه مرجع گیاهان زنده کرد. این مجموعه‌ها امروز در موزه ملی تاریخ طبیعی فرانسه در پاریس نگهداری می‌شوند. او در سال 1984 گوردون هیلمن او را به ژاک کون
و پاتریشیا اندرسون در موزه ماقبل تاریخ خاور نزدیک در جنوب شرقی فرانسه معرفی کرد، جایی که آنان پروژه‌ای درباره کشت آزمایشی غلات وحشی را توسعه دادند. تاکنون 117 اثر پژوهشی علمی از او منتشر شده که نشان دهنده دستاوردهای برجسته او در این حوزه است. در سال 2014 و پس از بازنشستگی رسمی CNRS به او عنوان مدیر پژوهش برجسته اعطا کرد که به او اجازه می‌دهد همچنان به راهنمایی دانشجویان، حضور در داوری پایان نامه‌ها، ارزیابی مقالات علمی و انجام کارها ادامه دهد. ویلکاکس در تپه عبدالحسین مشارکت داشت، ولی نقش وی محدود به تحلیل زغال چوب بوده و نه لزوماً تهدید جامع بقایای گیاهی. ویلکاکس در تحلیل زغال تپه عبدالحسین گونه‌ها یا گروه‌های چوبی را گزارش می‌کند که از آنها برای سوخت و مصالح ساختمانی استفاده شده‌اند. بر پایه تلخیص‌هایی که در مطالعات بعدی آمده، مهمترین گونه‌های ذکر شده عبارتند از پسته، استفاده به عنوان منبع سوخت و احتمالاً مصالح، بادام، از جمله احتمالاتی شبیه به در مطالعات منطقه‌ای، و تماریکس معمولاً برای سوخت. بید بیشتر در ساختمان مثل سازه‌های حصار به کار رفته. این ترکیب نشان می‌دهد که ساکنان نوسنگی تپه از منابع چوبی محلی متنوع استفاده می‌کردند و پوشش درختچه‌ای درختی منطقه شامل گونه‌های خشکی دوست و حاشیه آب بوده است. ویلکاکس در سال 2013 دکترای افتخاری از دانشگاه بازل را دریافت کرد. این بود مختصری از زندگی نامه آقای ویلکاکس. داریوش شایگان، فیلسوف و نظریه پرداز فرهنگی معاصر ایرانی، در کتاب آسیا در برابر غرب میگوید تاریخ را بستری برای بازاندیشی در هویت ایرانی و پیوند آن با جهان مدرن می‌داند. او تأکید دارد که بدون شناخت تاریخ نمی‌توان از گسست فرهنگی ناشی از ورود مدرنیته به ایران جلوگیری کرد. به نظر او تاریخ ایران نشان دهنده غنای فرهنگی و تمدنی است که باید با آگاهی از آن به بازسازی هویت در مواجهه با جهان مدرن پرداخت. شایگان تاریخ را فرآیندی پویا می‌بیند که از طریق آن می‌توان به نقد فرهنگی و بازتعریف جایگاه ایران در جهان دست یافت. او همچنین به اهمیت حافظه تاریخی اشاره می‌کند و معتقد است که فقدان این حافظه می‌تواند از خودبیگانگی فرهنگی منجر شود. با درود به علاقه‌مندان فرهنگ و تاریخ کهن ایران، امروز جمعه 30 آبان 1404 خورشیدی مطابق با 21 نوامبر سال 2025 میلادی است. در این جلسه که 17مین جلسه از ناگفته‌های تاریخ ایران است، به تپه تاریخی عبدالحسین خواهیم پرداخت. در جلسه بعدی تپه تاریخی چغابنوت موضوع بحث ماست. چغابنوت با 9000 سال قدمت اولین سکونتگاه در دشت خوزستان است. در چغابنوت شواهدی از نخستین مراحل زندگی کشاورزی و یک جانشینی در خوزستان را شاهد خواهیم بود. اما در مورد تپه عبدالحسین، در دل کوههای سر به فلک کشیده زاگرس، جایی که بادهای خنک دره قاوه با صدای رودخانه‌های خروشان هم نوا می‌شوند، تپه کوچک به نام عبدالحسین قرار دارد که دریچه‌ای به گذشته دور است، گذشته‌ای که بیش از 10,000 سال پیش انسان‌ها را از شکارگری به کشاورزی و به زندگی یک جانشینی هدایت کرد. در دل این تپه داستانی نهفته است
از یکی از بزرگترین دگرگونی‌های تاریخ بشر، روزگاری که انسان از شکار و کوچ دست کشید. هزاران سال پیش در حدود 7000 تا 6500 میلاد مردمانی در این دشت حاصلخیز آموختند که چگونه دانه را در دل خاک بکارند و چگونه حیوانات را رام کنند. آنها آرام آرام خانه‌هایی از خشت و گل ساختند و نخستین نشانه‌های یک جانشینی را در این بخش از نجد و فلات ایران پدید آوردند. خانه‌های تپه عبدالحسین ساده و یک طبقه بودند. اتاق‌های کوچک با دیوارهایی از گل که در کنار یکدیگر قرار داشتند و نشان می‌دادند ساکنانش نوعی نظم و همکاری اجتماعی را تجربه می‌کنند. در میان خاک این خانه‌ها باستانشناسان بعدها دانه‌های جو، گندم و استخوان‌های گوسفند و بز اهلی را یافتند، شواهدی از آغاز کشاورزی و دامپروری در ایران. در یکی از اتاق‌ها باستانشناسان به چیزی برخورده بودند که بیش از هر یافته دیگری سخن می‌گفت. دبدپای دستان انسانی بر خشت‌های خام، گویی کسی هزاران سال پیش وقتی گل خیس را برای ساختن دیوار آماده می‌کرد، بی آنکه بداند اثری از خود برای آیندگان گذاشته بود. آن اثر به نوعی امضای نخستین ساکنان ماندگار این سرزمین بود. تپه عبدالحسین بخشی از حوزه فرهنگی بزرگتری است که شامل تپه علیکش، گنجدره و تپه چاقومیش هم می‌شود. ما هر ستا این محوطه ها، یعنی علیکش، گنجدره و تپه چاقومیش رو برنامه‌هاش رو تهیه کردیم و در یوتیوب ما می‌توانید که ملاحظه بکنید. این محوطه ها با هم داستان آغاز تمدن را در جنوب غرب ایران بازگو می‌کنند. یافته‌های سفالی و ابزارهای سنگی آن نشان می‌دهد که مردمانش هنوز ابزارهای ساده می‌ساختند، اما مهارتشان در پرداخت سنگ چخماق و ساخت تیغه‌های باریک و تبرهای کوچک ستودنی بود. این مردمان هرچند هنوز فلز را نمی‌شناختند، اما پایه‌گذار فرهنگ‌هایی شدند که در هزاره‌های بعد تمدن‌های بزرگ شوش، انشان و ایلام را آفریدند. و همین دلیل تپه عبدالحسین تنها یک توده خاک نیست، بلکه یکی از نخستین گام‌های انسان در مسیر تمدن ایرانی است. تپه عبدالحسین نه تنها برای ایران، بلکه برای تاریخ جهان هم اهمیت دارد. امروز وقتی بر فراز این تپه خاموش می‌ایستی و به دشت‌های اطراف می‌نگری، گویی صدای زمزمه همین مردمان نخستین را می‌شنوی که دانه می‌کارند و آتش کوچکی را برای شام روشن می‌کنند. ولی آنها نمی‌دانستند که روزی تپه کوچکشان در کتاب‌های باستانشناسی جهان جای خواهد گرفت و باستانشناسانی را از سوی آن سوی جهان به خود فرا می‌خوانند. آنان با ماندنشان، با ساختن خانه، با نشاندن بذر در خاک، سرنوشت بشر را برای همیشه تغییر دادند. اما در مورد موقعیت جغرافیایی این تپه عبدالحسین در کجا قرار دارد؟ تپه عبدالحسین در دامنه‌های کوه زاگرس مرکزی در استان لرستان، شهرستان گلفان یا نورآباد، بخش مرکزی، دهستان خاوه جنوبی قرار دارد. این تپه در نزدیکی روستای گندمداران واقع شده. این تپه در دره آبرشلاق و به فاصله کمی از روستای عبدالحسین واقع شده است که فاصله آن از تپه پیشا تاریخی جمشیدی حدود 1 کیلومتر است. تپه عبدالحسین تپه کوچکی است که قطر پایه آن 50 متر و ارتفاع رأس آن از سطح زمین‌های اطراف حدود 6 متر است. بخش‌هایی از جبهه شرقی تپه در نتیجه خاکبرداری روستاییان برای افزودن به زمین‌های کشاورزی و یا تهیه آجر تخریب شده و از بین رفته است. ارتفاع آن از سطح دریا حدود 1870 متر، میزان بارندگی سالانه حدود 450 میلی لیتر در سال و در اقلیم سرد و مرطوب با زمستان‌های سرد و یخبندان و تابستان‌های معتدل قرار دارد. فاصله‌اش تا مرکز استان یعنی خرم‌آباد حدود 60 کیلومتر، تا کرمانشاه 50 کیلومتر و تا تهران حدود 487 کیلومتر هست.
اما بچه تسمیه این عبدالحسین به چه معنی هستش؟ نام تپه عبدالحسین مستقیما از نام روستایی گرفته شده که این تپه در جواران قرار داره. روستای عبدالحسین احتمالاً به نام یکی از اهالی یا بنیانگذاران محلی آن نامگذاری شده است. در باستان شناسی ایران بسیاری از تپه‌های باستانی بر اساس نام روستاهای مجاور با ویژگی‌های جغرافیایی ایشان نامگذاری می‌شوند و این مورد نیز از این قاعده پیروی می‌کند. روستای عبدالحسین در نزدیکی سراب عبدالحسین قرار دارد و بخشی از ایل دلفان طوایف لک‌زبان است. اقتصاد محلی عمدتاً بر پایه کشاورزی گندم، جو و باغداری و دامداری است. در سرشماری سال 1395 روستا 843 نفر در 328 خانوار بوده است. بر اساس روند کلی مهاجرت روستایی در ایران این جمعیت در حال حاضر کمتر است. اما ببینیم که این روستا کی ثبت در آثار ملی ایران شد. تپه عبدالحسین در سال 1380 خورشیدی با شماره ثبت 4262 یعنی 4262 به عنوان اثر ملی ایران به ثبت رسید و تحت حفاظت سازمان میراث فرهنگی قرار گرفت. وجود لایه‌های باستانی از دوران نوسنگی حدود 10,000 سال پیش شامل اجاق‌های پیش از سفال و دیوارهای خشتی که نشان دهنده سکونت‌های اولیه بشر در منطقه بوده از عوامل مهم ثبت این اثر در فهرست آثار ملی ایران به شمار می‌رود. اما در مورد سابقه کاوش‌ها بر اساس بررسی منابع تاریخی، جغرافیایی و سفرنامه‌های موجود و گزارش‌های باستانشناسی از تپه عبدالحسین به عنوان یک محوطه باستانی نوسنگی هیچ ذکری به میان نیامده است. این محوطه احتمالاً به دلیل ماهیت روستایی کوچک و عدم اهمیت در دوره‌های تاریخی به بعدی بدون اشاره خاص به آن باقی مانده است. اولین بار در دهه 1930 میلادی که مطابق 1310 خورشیدی است، سر اورل اشتاین که در عکس می‌بینید در وسط با سگ هستش از محل بازدید کرد. خانم جودیت پولار حفار تپه عبدالحسین در این باره می‌نویسد که اشتاین پس از دیدن از تپه جمشیدی بررسی خود را در مسیر رودخانه ادامه داد و پس از حدود 1 مایل به تپه چغاسیفل رسید که ارتفاع آن حدود 20 با و مسافت پایه آن 200 در 160 یارد بود. این تپه همان است که امروز با نام تپه عبدالحسین نامیده می شود. خانم پورال به نقل از اشتاین میگوید از آنجایی که تکه‌های سفال یا قطعه ابزار چرخمخی پیدا نکردیم بررسی خود را در همان مسیری که آغاز کرده بودیم ادامه دادیم. بار دیگر خانم کلر گاف در بررسی خود از منطقه بین سالهای 1963 و 1969 میلادی مطابق با 1342 و 1348 خورشیدی انجام داد از این محل بازدید کرد و در گزارش خود از این محل با نام تپه عبدالحسین نام برد. آخرین بررسی ها در تپه عبدالحسین توسط خانم جودیت پولار، اون کسی است که با لباس مشکی در این تصویر مشاهده میکنید، صورت گرفت که آثار سطحی آن را مطالعه و از اطلاعات به دست آمده در رساله دکترای خود استفاده کرد. در ادامه مطالعات خود به این نتیجه رسید که در صورت حفاری این محل میتواند اطلاعات بیشتری در این منطقه به دست آورد. به همین منظور طرح حفاری در تپه عبدالحسین را تهیه و در سال 1978 میلادی مطابق با 1357 خورشیدی در این تپه اقدام به حفر یمانه‌های آزمایشگاهی کرد. خانم پولار تک گزارش نهایی و حفرات خود در تپه عبدالحسین را در سال 1990 میلادی مطابق با 1369 خورشیدی چاپ و منتشر کرد. جودیت پولار باستانشناس بریتانیایی که در زمینه باستانشناسی نوسنگی خاورمیانه تخصص داشت این کاوش‌ها را به عنوان بخشی از پروژه‌های تحقیقاتی بریتانیای ایرانی هدایت کرد. این محوطه به دلیل داشتن لایه‌های غنی از دوران پیش از سفال
یعنی دوران پرپاتر نئولیتیک و با سفال پاتر نئولیتیک مورد توجه قرار گرفت. این عکس از خانم پولار قبل از انجام کاوش‌ها در منطقه. جودیت پولار که با دانشگاه آکسفورد و مؤسسه باستانشناسی بریتانیا همکاری داشت، مسئولیت کاوش‌ها را به عهده گرفت و کاوش‌های سیستماتیک در سال 1978 میلادی مطابق با 1357 خورشیدی انجام شد. این کاوش‌ها نه تنها فصل اصلی بود و به دلیل انقلاب 1979 ایران ادامه نیافت. پولار و تیمش شامل باستانشناسان ایرانی و بریتانیایی روی بروش‌های استراتژیک تمرکز کردند تا لایه‌های عمقی را بدون آسیب به ساختار کلی تپه برسانند. کاوش‌ها بر اساس اصول لایه‌نگاری دقیق و نمونه برداری سیستماتیک انجام شد. ترانشه‌های اصلی حدود 4 تا 5 ترانشه به عمق بیش از 3 متر حفر شدند. تمرکز بر جمع‌آوری نمونه‌های گیاهی، جانوری، سنگی و سفالی بود و از روش‌های رادیو کربن برای تاریخ‌گذاری استفاده شد. این کاوش‌ها بخشی از تلاش‌های گسترده‌تر برای درک نوسنگی زاگرس بودند که شامل سایت‌هایی مانند گنجدره می‌شد. کاوش‌های پولار شواهد منحصر به فردی از زندگی اوایل نوسنگی حدود 8000 تا 6500 بیش از میلاد را ارائه داد. لایه‌های تپه نشان دهنده رها شدن طولانی مدت بین دوره‌های سکونت است که احتمالاً به دلیل تغییرات اقلیمی یا مهاجرت فصلی بوده است. ما در بخش یافته‌ها به مهمترین یافته‌های این کاوش اشاره خواهیم کرد. کاوش‌ها محدود به یک فصل بود و عدم ادامه به دلایل مسائل سیاسی منجر به عدم انتشار کامل برخی داده‌ها شد. جودیت پولار همانطوری که گفتیم بعدها در سال 1990 میلادی مطابق با 1369 خورشیدی اولین گزارش‌های خود را منتشر ساخت. این کتاب که توسط با اینترنشنال سریز شماره 563 به چاپ رسید از طرف بریتیش آرکئولوژیکال ریپورت منتشر شد. جزئیات کامل کاوش‌ها، ابزارهای سنگی، بقایای انسانی و شواهد کشاورزی را وصف می‌کند. این کتاب و نقطه شروع مطالعات علمی بر این سایت است. اسم کتاب از تپه عبدالحسین A Neolithic Site in the Western Iran Excavation 1978. تیم اصلی بریتانیایی شامل متخصصانی بود که در مراحل کاوش، تحلیل و گزارش دهنده مشارکت داشتند و آنها اغلب از مؤسسه باستانشناسی بریتانیا بودند. این همون کتابی است که اشاره کردیم که توسط خانم جودیت پولار توسط مؤسسه بار در آکسفورد انتشار یافت. تیمی که در همراه این خانم بودن آن هستینگز باستانشناس و همکار نزدیک پولار بود که تصویرش در سمت راست می‌بینید. در گنجدره همین خانم همکاری داشته. ریچارد هوبارد بود که تصویرش در سمت چپ می‌بینید. ایشون استخوان باستانشناس بود و جورج ویلکاس که تصویرش که در وسط مشاهده می‌کنید ایشون گیاهشناسه که همراه حفاران محلی که حدود 10 تا 15 نفر بودن همکاری داشتن با خانم جودیت پولار. همکاران غیر مستقیم فرانک هول بودن که اهل آمریکا بود. ما قبلا در موردش در گنجدره صحبت کردیم. عباس علیزاده بود، دکتر علیزاده که خودش دانشجو بود در ایران کار کرد، بعد رفت استاد دانشگاه شیکاگو شد که بعد هم یک مقاله در مورد اشاره خواهیم کرد در مورد نقد گزارش خانم پولار میشه. بعد از انقلاب کاوش‌های میدانی باستانشناسی در تپه صورت نگرفت، ولی چندین تحلیل ثانویه و بازنگری‌ها از سال 1310 شمسی به بعد بر روی مواد کاوش‌های سال 1978 خانم پولار صورت گرفت که در بخش کتابشناسی با آنها اشاره خواهم کرد. ولی یکی از این مهمترین گزارش‌ها و نقدی است که دکتر عباس علیزاده به گزارش پولار نوشته است. او میگوید گزارش شامل اطلاعات جامعی در مورد لایه‌نگاری، معماری، ابزارهای سنگی و سفاله‌هاست و تحلیل‌های باقی‌مانده‌های جانوری و گیاهی و شواهد اهلی‌سازی و بز و گوسفند و کشاورزی را تایید می‌کند و تصاویر و جداول
با کیفیت و درک یافته‌ها را آسان‌تر می‌کنند. ولی در عین حال آقای علیزاده به کتاب خانم پولار هم انتقاداتی رو داره که از جمله اینی که تأخیر در انتشار گزارش بعد از 12 سال از کاوش‌ها، نقص در تحلیل لایه‌نگاری، کمبود تحلیل‌های میان رشته‌ای و تمرکز مرکزی بر مواد مادی و آخرین که محدودیت کاوش‌ها که داده‌ها رو ناقص گذاشته. البته این به علت انقلاب بود در ایران شد. علیزاده معتقد است اگر کاوش‌ها ادامه می‌یافت یا تحلیل‌های بعدی تکمیل می‌شد، تپه عبدالحسین می‌توانست جایگاه برجسته‌تری در مطالعات نوسنگی خاورمیانه داشته باشد. در واقع این مقاله‌ای که آقای علیزاده نوشته اسمش The Book Review تپه عبدالحسین The Neolithic Site in the Western Iran Excavation 1978 جودیت پولار، کتاب خانم پولاری که در سال 1978 حفاری کرده بود، ایشون مورد نقد قرار میده و این کتاب این مقاله آقای علیزاده در سال 1998 انتشار یافت. دوستان عزیز، برنامه‌های ما که با هدف آشنایی فارسی زبانان با تاریخ و میراث فرهنگی سرزمین کهن ایران تهیه شده به صورت رایگان در اختیار شما قرار گرفته و در آینده نیز چنین خواهد بود. با هدف گسترش فعالیت‌های آموزشی و فرهنگی خود، بنیاد غیر انتفاعی مطالعات باستانشناسی ایران را به ثبت رسانیده و قصد تهیه برنامه‌های مفصل‌تری را داریم. برای ادامه راهی که در پیش است و به منظور محتوای بیشتر، مسلماً کمک‌های مالی شما بسیار تأثیرگذار خواهد بود. اگر به این کار تمایل دارید، لطفاً لینک کمک مالی در متن توضیحات این ویدیو را کلیک کنید. از همکاری شما صمیمانه تشکر می‌کنم. اما در مورد دوره‌های تاریخی یا در واقع لایه‌نگاری‌های تاریخی در اینجا اشاره باید بکنید که جودیت پولار سایت را به 3 فاز اصلی استقراری تقسیم بندی کرد که بر پایه لایه‌نگاری یافته‌های سفالی، سنگی، استخوانی و تاریخ‌گذاری کربن 14 تعیین شدند. این فازها عمدتاً به هزاره هشتم تا ششم پیش از میلاد تعلق دارند و محوطه در لایه اولیه فاقد سفال است، یعنی نوسنگی بیش از سفال. این لایه‌ها به شرح زیر هستند. لایه‌های اولیه فاز A و B نوسنگی بیش از سفال حدود 7000 تا 8000 سال پیش از میلاد که قدیمی‌ترین لایه‌ها هستند و سایت به عنوان اردوگاه فصلی احتمالاً زمستانی توصیف شدند. این لایه‌ها فاقد معماری سقف مانند دیوارهای گلی محکم هستند، اما حاوی اجاق‌های متعدد، محل ذخیره مواد غذایی و ابزارهای سنگی ریزتیغه‌ای مانند تیغه‌های پشتیدار چخماق میباشد. شواهد اولیه اهلی سازی، بقایای گوسفند وحشی و اهلی شده و گیاهان وحشی، ولی هیچ نشانه از کشاورزی کامل در این دوره وجود ندارد. بر اساس مطالعات کربن 14 این لایه به حدود 7000 تا 8500 پیش از میلاد باز می‌گردد و پولار این لایه‌ها را به دوره گذار از شکار به دامداری اولیه نسبت می‌دهد. لایه بعدی که لایه میانی باشه که فاز سی اسمشو گذاشته، حدود 6500 تا 7000 پیش از میلاد که در این دوره ما ظهور معماری ساده مانند کفسازی‌های گلی و دیوارهای خشتی ابتدایی، ابزارهای استخوانی مانند نوک‌های استخوانی برای شکار، یافته‌ها شامل پیکرک‌های گلی حیوانی، سردوک سنگی، کوبنده‌ها و هاون‌های سنگی است که نشان دهنده فعالیت‌های روزمره نوسنگی هستند. تاریخ گذاریش به 6000 تا 6500 پیش از میلاد برمیگردد. این فاز با افزایش شواهد دامداری، گوسفند و بز اهلی همراه است. لایه سوم یا لایه آخری فاز دی نوسنگی با سفال که به حدود 5000 تا 6500 پیش از میلاد باز می‌گردد. ورود سفال‌های منقوش و بدون نقش، سفال‌های خاکستری با نقوش هندسی ساده که به اواخر دوره نوسنگی تعلق دارند. معماری پیچیده‌تر با اتاق‌های مستقل
مستطیل شکل و شواهد تجارت مانند مهره‌ها و اشیای ژتون مانند پولار این لایه‌ها را با سایت‌های همسایه مانند گنجدره مقایسه می‌کند و آن را به دوره نوسنگی شرقی زاگرس نسبت می‌دهد. اما در مورد یافته‌هایی که در این حفاری یک فصل به دست اومده باید اشاره بکنیم. دو دوره اصلی در واقع این لایه‌ها تقسیم میشه، یافته‌ها تقسیم میشه. دوره پیش از سفال حدود 6500 تا 7000 سال پیش از میلاد که شامل اجاق‌ها و ساختارهای اولیه، لایه‌های پایینی شامل اجاق‌های سنگی و گودال‌های ذخیره هستند و این آثار نشان دهنده کمپ‌های فصلی شکارچی گردآورندگان با نشان‌های اولیه دامداری است. ابزارهای سنگی، مجموعه‌های غنی از ریسیقه‌های چخماقی، ابزارهای استخوانی و سنگ مادرها در این مرحله کشف شده. این ابزارها برای شکار، برداشت گیاهان وحشی، برآورده‌های پوست حیوانات و غیره استفاده می‌شد. از چیزایی که دیگه به دست اومده باقی مانده های جانوری هستش که استخوان‌های بز وحشی، نیمه اهلی، گاو وحشی و غزال. تحلیل‌ها نشان میداد که 60 تا 50% استخوان‌ها از گونه‌های اهلی اولیه هستند که این سایت‌ها به عنوان یکی از مراکز اولیه اهلی سازی در زاگرس معرفی می‌کنند. چیزی دیگه‌ای که باز در این منطقه به دست آمده یافته‌های باقی مانده‌های گیاهی، دانه‌های وحشی گندم و جو همراه با شواهد گردآوری گیاهان وحشی که گذار به زندگی کشاورزی را تایید میکنه. این یافته‌ها دوره سفال که حدود 6500 تا 5500 سفال‌های زمخت و ساده و بدون در واقع که حالا در این قسمت شما می‌بینید بدون نقش با کیفیت پخت پایین، برخی سفال‌ها منقوش به الگوهای هندسی، خطوط زیگزاگ و هاشور که بعداً این رو تو قسمت سفال نشون میدم بهتون که به فرهنگ‌های همسایه مانند جرمو در عراق شباهت دارد. اکثر آثار دارای دود و خاکستر هستن، احتمالاً از آتش‌سوزی بوده. اشیای کوچک، پیکرک‌های گلی، انسانی، حیوانی، نمادهای که احتمالاً نمادهای باربری بوده، دوک‌های ریسندگی، ژتون‌های گلی برای شمارش که پیش درآمد سیستم‌های اداری بودند و گورستان‌ها که و انسانشناسی و چندین اسکلت انسانی از جمله جمجمه تغییر شکل یافته یک زن حدود 30 تا 40 ساله با قد تخمینی 165 تا 157 سانتی متر و این تغییر نشانه رسوم آیینی یا زیبایی شناسی بوده در این منطقه که با سایت‌های دیگر مثل علیکش همخونی داره. استخوان‌ها نشان دهنده رژیم غذایی مختلط، کشتگی‌ها و نشانه‌های اولیه بیماری مرتبط با سکونتگاه هستند. علیرغم کوتاه بودن کاوش‌ها، گزارش‌های پولار پایه‌ای برای کاوش‌های بعدی مانند پروژه‌های ایرانی و دانمارکی در سایت‌های مشابه شد که ما قبلا بهشون اشاره کردیم. اما در مورد سفال‌ها، بقایای باستانی از سطح خاکبک تا حدود 1 متر زیر سطح تپه معرف آثار نوسنگی به سفال است. آثار دوره نوسنگی با سفال به شدت مضطرب شدند و حفر قبور ادوار بعد بر این وضعیت تاثیر بیشتری گذاشته. شدت تخریبات تا به آن حد است که هر چند رد آثار معماری را میتوان در بخشی از برش سطوح داخلی ترانشه‌ها مشاهده کرد، ولی پیوند و ارتباط با آنها غیر ممکن است. از میان بقایای این دوره که حدود 1800 قطعه سفال به دست آمده است، اندازه بزرگترین آنها 4 در 4 سانتی متر تجاوز نمی‌کرد. اکثر قطعات سفال‌های تپه عبدالحسین از داخل بقایای 3 ترانشه J15 واقع در مرکز تپه، L18 واقع در غرب تپه و H12 واقع در جنوب شرق تپه به دست آمد. اما در مورد سفال‌های دوره نوسنگی تپه عبدالحسین که دستساز بوده و شاموت آنها، یعنی مساله‌ای که به
خاک می‌زدن، سبزیجات خرد شده یا شن یا مخلوطی از سبزیجات خرد شده و شن است و به همین علت سفال‌ها اهم از ساده یا منقوش خشن هستند. خمیر سفال‌ها به رنگ قهوه‌ای و قهوه‌ای متمایل به قرمز است که سطح خارجی آن را با لعاب گلی غلیظ نخودی رنگ پوشش دادند. ظروف سفالی را در کوره‌هایی با حرارت ناقص پختند و در بعضی نمونه‌ها مغز سفال خاکستری یا دود زده و سیاه است. لکه‌های قرمز رنگی روی بعضی از قطعات مشاهده می‌شود که نیز از اثرات روش پختن سفال از ظروف به شکل کاسته‌های ساده بودند که دارای لبه‌های کشیده نازک هستند و کفشون تخت بوده. نمونه‌هایی از لبه پخت یا نیشگونی در میان قطعات وجود داشت. جمعاً 70 قطعه سفال منقوش در میان قطعات سفال‌ها وجود داشت که 62 قطعه آنها ترانشه J15 به دست آمد. نقوش ساده هندسی را با رنگ قهوه‌ای که گاهی تیره به نظر می‌رسیدند روی زمینه کرم نخودی کشیده بودند. تنها 5 قطعه با رنگ قرمز تزیین شده. جالب توجه ترین قطعات سفال به دست آمده از تپه عبدالحسین 2 قطعه سفال لب ظرف بودند که دارای خمیری نرمتر و ورزاده تر از دیگران بودند. سطح آنها روشن‌تر از بقیه و نقوش هندسی ساده با دقت بیشتری کشیده شده بودند. این 2 قطعه از نوع سفال‌هایی بودند که معروف به سفال‌های حلفی هستند. اما در مورد جمعیت تپه عبدالحسین ببینیم که چه وضعیتی داشته. تپه عبدالحسین که گفتیم به 2 تا فاز از نظر جمعیت تقسیم میشه. فاز اولیه که از 8250 تا 7800 پیش از میلاده و فاز دیرترش که از 7600 تا 7550 پیش از میلاد. و از 7550 پیش از میلاد دیگه مسکونی نبود، یک وقفه طولانی تا لایه‌های سفالدار احتمالاً 1005 پیش از میلاد وجود داشت. در کاوش‌های پولار علت دقیق ترک سایت مشخص نشده، اما شواهدی مانند لایه خاکستری قهوه خاکستری بین سطوح ساختمانی و تفسیر سقوط سقف که منجر به دفن 4 اسکلت شده ممکن است نشان دهنده رویدادهای فاجعه باری مانند آتش سوزی یا فروپاشی ساختمان باشد که به ترک سایت کمک کرده است. سطوح بالایی سایت توسط بولار به عنوان اردوگاه موقت پس از ترک اصلی تفسیر شده، اما هیچ فرضیه صریحی برای علت مانند عوامل طبیعی، اقتصادی و اجتماعی در گزارش‌های کاوش ذکر نشده است. اطلاعات دقیق در مورد جمعیت در دوره‌های مختلف مشکله. فاز اولیه رو بین 20 تا 50 نفر و فاز دیرتر رو بین 10 تا 30 نفر تخمین زدن. فاز پسانوسنگی 1005 پیش از میلاد رو کمتر از 20 نفر در حدود گروه‌های کوچک چادرنشین یا شکارگر جمع‌آوری کردن و معرفی در واقع تپه با جمعیت قلیلی بود. اما در مورد نظام آبیاریش بر اساس منابع موجود از کاوش‌ها در تپه عبدالحسین هیچ شواهد مستقیم بازستانشناسی از سیستم آبیاری پیچیده برای آب شرب یا کشاورزی گزارش نشده. با این حال زمینه محیطی سایت نشان می‌دهد که کشاورزی احتمالاً بر پایه بارندگی طبیعی بوده است. با توجه به موقعیت تپه در منطقه کوهستانی زاگرس و بارندگی کافی، شرایط برای کشت غلات وحشی و اولیه مانند گندم و جو فراهم بوده. تحلیل‌های گیاهشناسی توسط جورج ویلکاس و ریچارد هاوارد در گزارش پولار شواهدی از بقایای گیاهی مانند دانه‌های غلات و زغال چوب ارائه میدن که بر کشاورزی اولیه تاکید دارند، اما بدون اشاره به آبیاری مصنوعی. این یافته‌ها نشان می‌دهد که ساکنان اولیه بر منابع آب طبیعی مانند چشمه‌های محلی یا رودخانه‌های فصلی تکیه داشتند. اما وضعیت کشاورزی و دامداریشون ببینیم چگونه. شواهد باستان گیاهشناسی تپه عبدالحسین توسط جورج ویلکاس تحلیل شده.
که گفتیم ایشون همکار خانم پولار بود. در تحلیل‌های اولیه در سال 1990 در کتاب خانم پولار بقایای ذغال چوب از درختانی مانند پسته، بادام و سنجد شناسایی شده که نشان دهنده محیط جنگلی استپی در دوران نوسنگی است. بقایای دانه‌های کربونیزه شده شامل جوی دو ردیفه احتمالاً وحشی یا اولیه، گندم، عدس و سایر گیاهان وحشی است. تحلیل مجدد این بقایا در سال 2018 توسط ویلکاس و همکارانش نشان می‌دهد که طیف گیاهان وحشی مصرفی در محوطه‌های پیش کشاورزی و اولیه مانند تپه عبدالحسین همچنان از طیف وحشی وسیعی از گیاهان وحشی به عنوان غذا استفاده می‌کردند، در حالی که گیاهان اهلی شده مانند غلات و حبوبات بخشی از رژیم غذایی بود. این شواهد حاکی از کشت اولیه گیاهان بدون تمرکز شدید بر گونه‌های خاص و کشاورزی در این بخش فرایند نوسنگی بوده که با جمع‌آوری گیاهان وحشی ترکیب شده است. پولار معتقد است ابزارهای مانند داس با درخشندگی ناشی از برداشت گیاهان شواهد مستقیمی از فعالیت‌های کشاورزی را ارائه می‌دهد و محوطه را به عنوان شاهدی بر تکامل کشاورزی در زاگرس مرکزی توصیف می‌کند. اما از نظر دامداری بقایای جانوری در تپه عبدالحسین عمدتاً شامل بزهاست که بیش از 99% از آنها را تشکیل می‌دهند. تحلیل‌های باستان جانورشناسی نشان می‌دهد که بزها هم شکار می‌شدند و هم مدیریت. شواهدی از اهلی سازی آنها نیز به دست آمده. داده‌های ژنومی از بزهای تپه عبدالحسین در مطالعات سال 2021 میلادی نشان دهنده مخلوطی از جمعیت‌های شکار شده و اهلی شده اولیه است که بخشی از فرایند اهلی سازی بز را در کوههای زاگرس نشان می‌دهد. سایر گونه‌ها شامل گوزن قرمز، قزال، جوجه تیغی و خفاش‌ها هستند. اما دامداری عمدتاً بر پایه بز و احتمالاً گوسفند بوده. تعداد کل بقایا شامل 159 قطعه استخوان، 6 شاخ و 3 دندان است. ابزارهای استخوانی مانند سوزن و صاف کننده ها از استخوان‌های حیوانات ساخته شده و نشان دهنده بهره برداری فنی از منابع جانوری است. پولار در نظر خود دامداری را به عنوان بخش کلیدی از تکامل اقتصادی محوطه توصیف می‌کنند و تاکید دارد شواهد از مدیریت حیوانات مانند بزهای اولیه اهلی شده محوطه را به عنوان پلی بین شکار، گردآوری و اقتصاد تولیدی قرار می‌دهد. اما در مورد مسیرهای تجاری در این منطقه تپه عبدالحسین، جودیت پولار در گزارش 1990 خود به ویژگی اقتصاد و ارتباط تجاری محوطه و ارتباطات آنها اشاره کرده است. تمرکز اصلی بر 2 توصیف لایه‌های باستانشناسی، ابزارها و شواهد مادی است که به درک مسیرهای تجاری و تعاملات تپه عبدالحسین با مناطق اطراف از جمله بین النهرین و آناتولی کمک می‌کند. پولار گزارش می‌دهد که در میان ابزارهای سنگی تپه عبدالحسین تعدادی کمی ابزار اوبسیدین یا اوبسیدین به حدود 16 قطعه است یافت شده. این ابزارها از لایه‌های جدیدتر یعنی فاز 2 اشغال حدود 7550 تا 7600 پیش از میلاد هستند و در لایه اولیه غایبند. او اشاره می‌کند که منبع اوبسیدین یا اوبسیدین احتمالاً از کوههای نمرود داغ در آناتولی شرقی که فاصله بیش از 600 کیلومتر دارد. این نشان دهنده شبکه‌های تبادل با تجارت بلند مدت در دوره نوسنگی پیش سرامیکی است. با این حال پولار تاکید می‌کند که حجم اوبسیدین نشان دهنده تجارت غیر مستقیم و محدود است، احتمالاً از طریق واسطه‌ها یا گروه‌های کوچ‌نشین. پولار به استناد از صدف‌ها عمدتاً گونه‌های آب شیرین محلی برای ساخت زیورآلات اشاره دارد. او شواهدی از مراحل تولید مهره‌ها، شکستنشون، سوراخ‌کاریشون، شکل‌دهیشون در محوطه گزارش می‌دهد، اما هیچ کارگاهی
تخصصی در این زمینه شناسایی نشده است. این امر نشان می‌دهد که صدف‌ها احتمالاً از منابع محلی یا نزدیک مانند رودخانه‌های زاگرس تامین می‌شده، اما در زمینه گسترده‌تر او احتمال تبادل صدف‌های دریایی مانند خلیج فارس یا دریای خزر را از طریق مسیرهای منطقه مطرح می‌کند، هرچند شواهد مستقیم در تپه عبدالحسین در این زمینه وجود ندارد. ولی پولار به شباهت ابزارهای سنگی تپه عبدالحسین مانند تیره‌ها، عناصر داس و خراشنده‌ها را با سایت‌های دیگر زاگرس مرکزی به ویژه تپه علیکش و چوغاسفید در دشت دهلوران را برجسته می‌کنند. این شباهت‌ها نشان دهنده تعاملات فرهنگی و احتمالاً مواد فناوری بین جوامع نوسنگی زاگرس است. او معتقد است این ارتباطات بیشتر محلی و منطقه‌ای بودند تا مستقیم با مناطق دور است. پولار به طور خاص به ارتباط مستقیم با بین النهرین در دوره نوسنگی پیش سفالی اشاره نمی‌کند، اما شباهت‌های فرهنگی با سایت‌های دشت دهلوران نزدیک به بین النهرین را یادآوری می‌کند. او پیشنهاد می‌کند که دشت دهلوران به عنوان پلی بین زاگرس و دشت‌های بین النهرین عمل می‌کرده است. اما در مورد معماری در واقع این مردمان تپه عبدالحسین، ساکنان اولیه تپه عبدالحسین فاقد هر گونه معماری مشخص بودند. به نظر می‌رسد که آنها به صورت فصلی و موقت در این محل مستقر شده بودند. آنها همانند ساکنان اولیه تپه گنجدره حفره‌هایی با چاله‌های کم عمقی در کف محل استقرار خود حفر می‌کردند که از آنها به عنوان محلی برای ذخیره کردن مواد غذایی فاسد نشدنی استفاده می‌کردند. این چاله‌ها از نظر شکل و عمق متفاوت بودند. در داخل یکی از آنها که دیواره داخلی آنها با گل اندود کرده بودند، مقداری بذر زغال شده پسته به دست آمده. از داخل یکی دیگر از آنها تعدادی قلوه سنگ کوچک و از داخل سومی یک دانه گندم دانه درشت به دست آمد. در بالای این لایه که با قشر نازکی از رسوبات عادی از لایه زیرین متمایز شده بود، بقایای ساکنان بعدی تپه عبدالحسین مشخص شد که به نظر می‌رسد دارای نوعی ساخت و ساز بودند. بقایای معماری این لایه نه تنها کف قسمت‌های مسکونی تشکیل میداد، کف‌ها چندین بار با گل اندود شده بودند و در اواخر دوره نوسنگی بدون صفا دیوار واحدهای مسکونی را با خشت می‌ساختند. واحدهای مسکونی این دوره مستطیل شکل بودند، کف اتاق‌ها را همچنان با گل اندود می‌کردند. در مورد دو کف با رنگ قرمز رنگ شده بودند. واحدهای مسکونی دارای تنور بودند. یک واحد کف قرمز دارای 2 تنور بود که سطح داخلی آن از تنورها 9 بار با گل اندود شده بود. تنورها را در داخل اتاقها و جنب دیوارها می ساختند. در مورد یک موردی در کف یک از اتاقها یک هاون سنگی جاسازی شده بود و ورودی یکی از اتاقها به وسیله ساکنان بعدی آن با گل مسدود شده بود. بقایای مچاله شده اسکلت یک فرد بالغ هم در این واحدها به دست آمد. اندازه خشت‌ها به طور میانگین 36 در 12 سانتی متر بود، هرچند از میان بقایای معروف دوره نوسنگی با سفال هیچ اثری از معماری به دست نیامد، ولی در برش سطوح داخلی ترانشه در دیوارهای خشتی ما مشاهداتی از این دیوارها داشتیم. پولار این سایت را به عنوان مثالی از روستاهای نوسنگی معرفی می‌کنند که پایه‌های شهرسازی را بعداً در خاورمیانه به وجود آورد. اما در مورد وضعیت حقوقی اجتماعی در جامعه عبدالحسین شواهدی از قوانین مدنی مدون نوشته یا نهادهای حکومتی وجود ندارد. پولار در گزارش خود به همکاری جمعی در ساخت ساختمان‌های مستطیل شکل خشتی یا کف‌های گچی اشاره می‌کند که نشان دهنده سازمان اجتماعی مبتنی بر سنت‌های شفاهی و همکاری بود. در بیش از 80 گور یافته شده در زیر کف خانه‌ها هیچ نشانه از سلسله مراتب طبقاتی دیده نمی‌شود. هیچ نشانه از مجازات نیز دیده نمی‌شود. فقدان شواهد خشونت نیز حکایت از
جامعه نسبتاً مسالمت‌آمیز دارند. مفهوم مالکیت خصوصی در عبدالحسین احتمالاً وجود نداشته و مالکیت به صورت جمعی یا خانوادگی بوده است. پولار میگوید از ابزارها و دانه‌ها برای معیشت مشترک استفاده می‌شده. ساختمان‌های گروهی و فضاهای باز برای دامداری نشان دهنده مالکیت اشتراکی زمین و منابع است. در مجموع تپه عبدالحسین جامعه اولی است که بر همکاری جمعی و سنت‌های آیینی استوار بوده، بدون شواهدی از قوانین مدنی پیچیده یا مالکیت خصوصی. سازمان‌های اجتماعی بر پایه نیازهای معیشتی و پیوندهای خانوادگی شکل گرفته بود که پایه تحولات بعدی در خاورمیانه را تشکیل می‌دهد. اما در مورد نحوه تدفین، یکی از جنبه‌های برجسته تپه عبدالحسین شیوه‌های تدفین است که اطلاعات مهمی در مورد باورها و فرهنگ اجتماعی نوسنگی اولیه را ارائه می‌دهد. گزارش‌ها به بیش از 80 گور شناسایی شده در این تپه اشاره می‌کنند که عمدتاً در زیر کف‌های گچی ساختمان‌های مستطیل شکل خشتی قرار دارند و نشان دهنده سنت تدفین زیر کف هستند. گورها معمولاً در فضای داخلی خانه‌ها زیر کف‌های گچی سطوح 3 تا 1 فازهای اولیه و متأخر نوسنگی بدون سفال قرار دارند. این گورها به صورت گودال‌های ساده کنده شده در خاک ایجاد شدند و اجزا اغلب به حالت جمع شده قرار دارند. جهتگیری اجساد متنوع است و الگوهای ثابتی در جهت قرارگیری بدنها گزارش نشده. برخی گورها شامل شواهدی از تغییر شکل مصنوعی جمجمه هستند که به احتمال به دلایل فرهنگی یا زیبایی شناختی انجام شده. این عمل که در دیگر محوطه‌های نوسنگی منطقه نیز دیده شده نشان دهنده اهمیت هویت اجتماعی و آیینی در این جوامع است. پولار در گزارش خود میگوید که گورها معمولا فاقد اشیاء تدفینی غنی هستند، اما در برخی موارد ابزارهای ساده سنگی یا مهره‌های تزئینی کوچک یافت شده. فقدان اشیاء پیچیده ممکن است نشان دهنده سادگی یا تمرکز بر معیشت در این جامعه باشد. با این حال وجود مهره‌ها و شواهد تغییر شکل جمجمه به انگار نوعی آیین با توجه به هویت فردی است. تدفین‌های در زیر کف نشان دهنده ارتباط نزدیک بین فضای زندگی و مرگ در این جامعه است که احتمالاً به باورهای احترام به اجداد مرتبط است. تعداد بالای گورها در محوطه‌های کوچک نشان می‌دهد که تپه عبدالحسین برای مدت طولانی محل سکونت بوده و تدفین بخشی از زندگی روزمره بوده است. این الگو با دیگر محوطه‌های نوسنگی مانند گنجدره همخوانی دارد و بر اهمیت زاپرس مرکزی در تکامل جوامع اولیه تاکید دارد. من اگر بخوایم در مورد ویژگی‌های منحصر به فرد تپه عبدالحسین اشاره بکنیم، با توجه به مطالبی که قبلا خدمتتون عرض کردم، این تپه که در هلال حاصلخیز قرار دارد در چند فصل میتونیم خلاصه کنیم و به نکاتی رو اشاره بکنیم. یکیش این هستش که تپه عبدالحسین از قدیمی‌ترین شواهد استقرار جوامع کشاورزی در منطقه زاگرس را ارائه میدهد. کاوش‌ها نشان دهنده کشت غلات مانند گندم و جو و اهلی‌سازی حیوانات به ویژه بز است که نشان از گذار از شکار و گردآوری به کشاورزی و دامداری دارد. سازه‌های معماری این تپه شامل خانه‌های خشتی با دیوارهای گلی و کف‌های گچی است که در مقایسه با دیگر محوطه‌های نوسنگی منطقه مثل گنجدره ساده اما کاربردی بودند. این خانه‌ها نشان دهنده استقرار دائمی ساکنان هستند. ابزارهای سنگی یافت شده مانند تیغه‌های آبسیده و سنگ چخماق نشان دهنده فناوری پیچیده و پیشرفته در تولید ابزار برای کشاورزی و شکار است.
همچنین سفالهای اولیه و تزئینات ساده در این محوطه کشف شده که از مراحل ابتدایی سفالگری در منطقه حکایت دارد. بقایای گورها و اشیاء تدفینی مانند مهره‌ها و زیرورالات نشان دهنده وجود آیین‌ها و ساختارهای اجتماعی پیچیده‌تر در این جامعه است. این یافته‌ها به درک بهتر از باورها و سازمان‌های اجتماعی ساکنان کمک می‌کنند. تپه عبدالحسین در نزدیکی منابع آب و زمینه‌های حاصلخیز دشت بهتوران قرار دارد که موقعیت آن را برای کشاورزی و دامداری مناسب کرده بود. این ویژگی‌ها نشان دهنده انتخاب هوشمندانه مکان برای استقرار است. مواد یافت شده مانند ابسیدین نشان دهنده ارتباط تجاری یا تبادل با مناطق دورتر از جمله آناتولیس که بیانگر شبکه‌های اولیه تبادل در نوسنگی زاگرس است. در مجموع تپه عبدالحسین به عنوان یک محوطه کلیدی درباره آغاز کشاورزی، معماری اولیه و سازمان اجتماعی در دوره نوسنگی ایران را ارائه می‌دهد و نقش مهمی در مطالعات باستانشناسی منطقه ایفا می‌کند. اما بریم خدمت گزینه کتاب شناسی. یکی از همین کتاب‌ها کتاب خانم جودیت پولاره که در مورد اکتشافاتی که در سال 1978 انجام داده و این کتاب توسط انتشارات آکسفورد در سال 1990 چاپ شده که حاوی اطلاعات ارزنده‌ای در مورد تپه عبدالحسین و یکی از منابع اولیه در مورد عبدالحسین هست و برای کسانی که بعدها در این زمینه کار میکنند. کتاب دیگری در مورد تکنوتایپولوژیکال استادی تپه عبدالحسین از نظر ابزار سنگی هستش که بر اساس آنچه که در موزه ملی ایران جمع‌آوری شده توسط محمد اقبال چهری هستش. کتاب دیگری هستش از یوشیهیرو نیشانیاکی در مورد گاهنگاری در واقع دوره ابتدای نوسنگی هستش و صنایعی که در زاگرس مرکزی ایران به دست. کتاب دیگری از همین آقا هستش، آقای نیشیکو یوشیهیرو هستش که تحلیل گاهنگاری نوسنگی رو انجام میده. کتابی که سمت چپ هست اشاره به تپه عبدالحسین میکنه در مورد زمینه اهلیسازی بز و گوسفند در زاگرس بر اساس اون استخوان‌هایی که به دست آورد. کتاب آقای عباس علیزاده هستش که اشاره کردم که نقدی هستش بر کتاب خانم جودیت پولار. کتابی هستش از فرانک هول که یکی از افراد بسیار مهم هستش در واقع بازنگری یافته‌های تپه عبدالحسین هستش که در مورد محوطه‌های نوسنگی و مقایسه اینها با گنجدره است که فرانک هول در گنجدره کرد. آقای حجت داراوی هم کتابی داره در مورد فناوری گونه‌شناسی 370 تا ابزار سنگی از مبتنی بر کتاب خانم پولار هستش. مرجان مشکور مقاله‌ای داره در رابطه با تعاملات انسانی حیوانی در تپه عبدالحسین با اتکا بر بقایای جانوری و ژنتیکی که به دست آمده. کتاب دیگری هستش از لوئیس واندربرگ در مورد مروری بر دوران نوسنگی ایران با بخشش اختصاص داره به تپه عبدالحسین و مقایسه با سایت‌های دیگری که در زاگرس هست. کتاب ایران در پیش از تاریخ دکتر صادق ملکزاده شهمیرزادی است که بخشی از این کتاب به تپه عبدالحسین و یافته‌های تپه عبدالحسین می‌پردازد. مقاله‌ای هست در مورد بازنگری مطالعات باستانشناختی تپه عبدالحسین که کار گروهی هستش. مقاله‌ای هست وجوه تشابه و تفاوت تپه عبدالحسین با محوطه‌های دوره نوسنگی بدون سفال میانی در لوانت و آناتولی هستش. خانم نادره آبری نوشته.
مقاله هست در رابطه با وجوه تشابه و تفاوت عبدالحسین، همین مقاله که گفتیم، ولی این در کنگره دومین کنگره ملی باستانشناسی ایرانی به چاپ رسیده. مقاله هست در مورد نوسنگی مثل سنگ توسط آقای محمد بهرامی و حسن فاضلی نوشته شده. مقاله هست تحقیقات انسانشناسی ساکنان اولیه لرستان کشاورزی 10,000 سال پیش در تپه عبدالحسین هستش. کتابی هستش در مورد انسان و حیوان و رابطه بین اینها در فلات ایران هست یا مجد ایران هستش. مقاله هست تحقیقات انسانشناسی ساکنان اولیه لرستان هستش و اینها شکلیده از کتاب‌هایی هستش که در این زمینه تهیه شد. با تشکر از توجه شما و در برنامه آینده توجه شما رو به تپه چوغابنود جلب می‌کنم. خیلی ممنون از توجه.